در اولین شب سال نو در نوروز 1375 در یک مجتمع مسکونی حفاظت شده در یک پایگاه نظامی در جنوب شرقی تهران صدای یک شلیک سکوت را می‌شکند. قربانی محمد روحانی است، پسر 19 ساله دبیر شورای عالی امنیت ملی. سلاح کلت کمری پدرش. گزارش رسمی خودکشی. اما شواهد و روایت‌های بعدی داستان‌های دیگری را مطرح می‌کنند. از قتل سیاسی توسط مخالفان پدر تا هولناکترین اتهام، یک قتل خانوادگی. این ویدیو داستان مرگ مرموز پسر حسن روحانی است. پرونده‌ای که با گذشت نزدیک به 3 دهه به یکی از بزرگترین رازهای سیاسی جمهوری اسلامی تبدیل شده است. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. برای باز کردن این پرونده باید به تنها منبع دست اول که جزئیاتی از آن شب را ثبت کرده بازگردیم. خاطرات روزانه اکبر هاشمی رفسنجانی، رئیس جمهور وقت ایران. روز 2 فروردین 1375 هاشمی در خاطراتش می‌نویسد: خبر رسید پسر دکتر روحانی، نایب رئیس مجلس و دبیر شورای عالی امنیت ملی در اثر حادثه‌ای فوت کرده است. با ایشان تلفنی صحبت کردم. خیلی متأثر بود و گفت دیشب در خانه با گلوله‌ای کشته شده است. ظواهر نشان می‌دهد که احتمالاً در حال ور رفتن با اسلحه از دست خودش در رفته، ولی احتمالات دیگری هم مطرح است. در حال بررسی هستند. 10 روز بعد در 12 فروردین هاشمی رفسنجانی برای تسلیت به خانه روحانی می‌رود و جزئیات بیشتری از صحنه مرگ را از زبان خانواده می‌شنود. او می‌نویسد: خیلی ناراحتند، حق هم دارند. فرزند 18 ساله‌ای را به وضع مشکوکی از دست دادند و تحقیقات هم تاکنون چیزی را مشخص نکرده. نه قاتل معلوم است و نه انگیزه قتل. گلوله از شقیقه راست وارد شده و از آن طرف بیرون رفته. تنها در خانه بوده. برادرش که نیمه شب رسیده هنوز جان داشته و دامادشان را که دکتر است فوراً خبر کردند و هنوز نبض داشته و قبل از رسیدن آمبولانس تمام کرده است. هاشمی روز بعد با حسن روحانی و برادر و همسر او در مورد احتمالات علت مرگ محمد روحانی صحبت کرده و به 3 احتمال اشاره می کند: خودکشی، حادثه یا قتل توسط یک ناشناس. او می نویسد هر 3 احتمال دلایل موافق و مخالف خود را دارند و کشف حقیقت مشکل به نظر می رسد. با وجود این ابهامات حدود 3 ماه بعد در 19 خرداد یک جمع‌بندی نیمه رسمی به دست هاشمی می رسد. رئیس حفاظت اطلاعات ارتش در دیدار با هاشمی به او اعلام می کند که معتقد است علت مرگ خودکشی بوده است. هاشمی می نویسد تیمسار ترابی آمد و گزارش بررسی موضوع فوت فرزند آقای روحانی را داد. معتقد است که خودکشی بوده است. فکر می کنند که آقای روحانی به سازمان حفاظت اطلاعات ارتش جمهوری اسلامی سوء ظن دارد. این تنها جمع‌بندی نیمه رسمی ثبت شده در مورد این مرگ است و هیچ گزارش علنی دیگری در این زمینه منتشر نشده. احتمالاً به دلیل مرگ محمد روحانی در تعطیلات نوروز خبری از آن در روزنامه‌ها منتشر نشد، اما پیام تسلیت مقام‌های بلندپایه حکومت ایران از جمله رهبر جمهوری اسلامی و هاشمی رفسنجانی رئیس جمهور وقت به حسن روحانی در صفحه اول روزنامه‌های مورخ 8 فروردین 1375 و روزهای بعد از آن منتشر شد. روز سه‌شنبه 14 فروردین نیز در صفحه 2 روزنامه اطلاعات گزارشی از مراسم یادبود محمد روحانی در زادگاه پدرش شهر سرخه منتشر شد. در این گزارش کوتاه اشاره‌ای به علت مرگ فرزند حسن روحانی نشده است. با وجود گزارش حفاظت ارتش، پرونده مرگ محمد روحانی هرگز واقعاً بسته نشد. در سالهای بعد 2 سناریوی دیگر با قدرت مطرح شدند که هر کدام داستان را وارد دنیای پیچیده‌تری از سیاست و توطئه می‌کرد. سناریوی اول قتل سیاسی توسط افراد ناشناس بود. روایت اصلی این سناریو از سوی حسین موسویان از نزدیکان حسن روحانی در سال 1392 مطرح شد. در پی پیروزی روحانی در انتخابات ریاست جمهوری، مجله تایم با انتشار زندگی نامه او از قول موسویان، دیپلمات و رئیس پیشین کمیته روابط خارجی شورای امنیت ملی ایران، جزئیاتی از زندگی شخصی حسن روحانی منتشر کرد که در آن به سرنوشت بزرگترین پسر او نیز اشاره شده بود. آنطور که موسویان گفته، فرزند بزرگ روحانی در آستانه ورود به 20 سالگی در منزل شخصی روحانی به قتل رسید. به گفته موسویان، منزل روحانی آن زمان در دوشان تپه، پایگاهی نظامی در جنوب تهران بود.
به گفته موسویان، خانواده محمد روحانی بر این باورند که مرگ او قتلی با انگیزه سیاسی بوده است، هرچند قاتل هرگز پیدا نشده. موسویان میگوید حسن روحانی سالها مرگ فرزندش را پیگیری کرده، اما در نهایت تصمیم گرفت در این باره سکوت کند و تحقیقات را ادامه ندهد. این فرضیه با توجه به جایگاه امنیتی حساس حسن روحانی به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی منطقی به نظر می رسید. اما یک سوال بزرگ بی پاسخ باقی می ماند. اگر مرگ محمد یک قتل سیاسی بود، چرا خانواده پس از مدتی تحقیقات را متوقف و سکوت کردند؟ آیا آنها تهدید شده بودند یا به حقیقتی رسیدند که فاش کردن آن مصلحت نظام را به خطر می‌انداخت؟ اما سناریوی دوم سنگین‌تر، تاریک‌تر و در عین حال جنجالی‌تر از سناریوی اول است. اولین جرقه‌های این اتهام هولناک در آستانه انتخابات ریاست جمهوری سال 1392 زده شد. اکبر جباری از چهره‌های نزدیک به دولت احمدی نژاد در اقدامی بی‌سابقه آشکارا در صفحه فیسبوکش نوشت: کسی که دستش به خون پسرش آلوده است نمی‌تواند راستگو باشد و نه معتدل. این اتهام که بدون هیچ سند و مدرکی مطرح شد، احتمالاً بر دو فرضیه استوار بود. فرضیه‌هایی که در سالهای اخیر در گمانه‌زنی‌های رسانه‌ای مطرح شده. این فرضیه که منبع معتبر و مشخصی هم ندارد میگوید که محمد در حال انتقال اطلاعات محرمانه بوده و توسط وزارت اطلاعات با اطلاع پدرش به اصطلاح خودکشی شده است. و نکته مهمتر این که خود حسن روحانی مستقیما در مرگ پسرش نقش داشته است. اوج استفاده ابزاری از این پرونده در انتخابات سال 1396 رخ داد. این بار خبرگزاری تصنیم وابسته به سپاه پاسداران بود که در جریان مناظره‌های انتخاباتی که روحانی بی‌محابا رقبای اصولگرای خود را مورد انتقاد قرار داده و از برخی خط قرمزهای حکومتی عبور می‌کرد، با لحنی تهدیدآمیز نوشت: اگر ماجرای قتل فرزند روحانی در خانه‌اش افشا می‌شد، او الان کجا بود؟ تصنیم نوشت: پسر حجت الاسلام روحانی دهه 70 در خانه و به وسیله اسلحه‌ای خاص درگذشت و حرف و حدیث‌ها و سوالات مهمی پس از آن درباره قاتل و مقتول بروز کرد. خبرگزاری وابسته به سپاه خاطر نشان کرد نامزدهای رقیب حجت الاسلام روحانی جزئیاتی در این باره می‌دانند، اما در مناظره به احترام رئیس جمهور حتی کلمه‌ای به لب جاری نکردند. اگر یکی از این رقبای روحانی ماجرای قتل مشکوک فرزند او در خانه‌اش را افشا می‌کردند، در این صورت چه اتفاقی می‌افتاد؟ این دیگر یک ادعای فردی نبود، بلکه یک تهدید رسانه‌ای سازمان یافته بود که نشان میداد این پرونده به یک اهرم فشار قدرتمند در بالاترین سطوح جنگ قدرت تبدیل شده است. با این حال این سوال کلیدی همچنان باقی است: چرا این ادعاها و تهدیدهای سنگین هرگز به یک پرونده قضایی رسمی تبدیل نشد و تنها در فضای رسانه‌ای و جنگ روانی باقی ماند؟ مردم سرکارن به اسم مردم. یعنی با این مضمون هشتگش در سال 1401 حمید رسایی نماینده تندرو مجلس پا را فراتر نهاد و اتهامات سنگین‌تری به روحانی وارد کرد. کسی که مظنون به قتل فرزندش، یکی از اعضای خانواده‌اش، 17 سال سفر مشکوک به انگلیس داره، پایان نامش سرقت علمیه و شائبه تابعیت دوم داره، صلاحیتش تایید میشه. چون اولا آقای روحانی بچهش، پسرش تو خونش کشته شده. با اسلحه شخصی آقای روحانی کشته شده. خونش تو اون زمان تو پادگان بوده. پادگان یه محیط حفاظت شده است. نمیشه که یه نفر دیوار بیاد بره تو خونه ای که بکشه. با اسلحه سازمانی و شخصی که در اختیار این آدم بوده این اتفاق افتاده. و آقای روحانی هم از هیچ کس شکایت نکرد. اصلا شما جالبه، من تو جلسه دادگاه تو دفاعی هم لایحه نوشتم، نه تو وزارت اطلاعات، نه تو قوه قضاییه، نه تو نیروی انتظامی، نه تو شورای عالی امنیت ملی، نه تو آگاهی، نه تو جنایی، هیچ کجا یک برگه درباره این اتفاق وجود نداره. خب اولین مظنون کیه؟ اولین مظنونی که زن بهش میره کیه؟ کسی که اسلحه مال اونه، کسی که خونه مال اونه. در میانه این جنگ روایت‌های بیرحمانه یک حقیقت اغلب فراموش می‌شود: شخصیت واقعی محمد روحانی، جوانی که در مرکز این طوفان قرار داشت. او که در دبیرستان غیرانتفاعی فرهنگ به مدیریت غلامعلی حداد عادل درس می‌خواند، از دید همکلاسی‌هایش شخصیتی کاملاً متفاوت از دنیای سیاست داشت. در سال 1396 و همزمان با کارزارهای 12مین دور انتخابات ریاست جمهوری که حسن روحانی یکی از نامزدهای آن بود، مهدی یزدانی خرم، روزنامه‌نگار و نویسنده، نوشت که بعد از خواندن کلمات وقیح و بویناک چند سایت ناجوانمرد درباره پسر بزرگ حسن روحانی تصمیم به نگارش این یادداشت گرفته است. یزدانی خرم در این یادداشت نوشت که هم مدرسه محمد روحانی در دبیرستان غیرانتفاعی فرهنگ بوده است. او می‌نویسد: در دبیرستان پسر آرام و کمرویی بود که روی سکوهای حیاط می‌نشست. من پدرش را نمی‌شناختم.
فقط میدانستم خانهشان در دوشان تپه است. منزوی و خاص بود. شعر میخواند. شعر نو. او که در مراسم خاکسپاری محمد روحانی شرکت کرده، در بازخوانی آن مراسم اشاراتی به یکی از سناریوهای مرگ او کرده است. یزدانی خرم میگوید که خبر مرگ محمد روحانی را روزهای آغازین عید شنیده است. شبی از شبهای اول عید ما را که برای کنکور کلمه حفظ می‌کردیم به مدرسه خواستند. علت مرگ محمد روحانی. جوان بودیم و مرگ دور. رفتیم. جنازه را به بهشت زهرا بردند. نزدیک صحن. حسن روحانی را اولین بار آنجا دیدم. مردی پسر از کف داده. محمد سری از خاطرات ما دور شد. ما بالیدیم و او به مردنش ادامه داد. یزدانی خرم در ادامه به شایعاتی که در مدرسه پس از مرگ او پیچیده بود اشاره می‌کند و می‌نویسد: او خود را از جهان برده بود. عاشق شده بود گویا. ما نمی‌دانستیم. محمد خودخواسته جانش را رها کرد. او جوان بود. شاید کمی شورشی، تنها و البته عاشق. این روایت تصویری از یک جوان حساس و درونگرا را ترسیم می‌کند که با دنیای سیاست پدرش فاصله زیادی داشت. چه او قربانی یک تراژدی عاشقانه شده باشد، چه قربانی یک توطئه سیاسی، یک چیز قطعی است. پس از مرگش شخصیت واقعی او کاملا از داستان حذف شد و مرگ او به یک ابزار در جنگ قدرتی تبدیل گشت که هیچ ارتباطی به دنیای شعر و تنهایی‌هایش نداشت. با گذشت نزدیک به 3 دهه کشف حقیقت قطعی مرگ محمد روحانی تقریباً غیر ممکن به نظر می رسد. مخصوصاً آن که برخلاف دیگر سیاستمداران ایرانی که اطلاعات زیادی درباره خود و خانوادهشان در دسترس است، روحانی از معدود مقامات جمهوری اسلامی است که حاله‌ای از رمز و راز بر زندگی شخصیش کشیده شده و اطلاعات چندانی از زندگی خصوصی او و خانواده‌اش وجود ندارد. او تنها رئیس جمهور ایران است که حتی در مورد تعداد فرزندانش و شغل آنها هم اطلاع چندانی در دست نیست. معلوم نیست این رازداری عمیق به دلیل ویژگی‌های سیاسی و سوابق امنیتی خود روحانی است یا تلاشی برای گشوده نشدن رازهای مرگ پسر بزرگ خانواده. هر روایت از داستان مرگ نابهنگام محمد روحانی تکه‌ای از یک پازل پیچیده است، اما قطعات هرگز در کنار هم یک تصویر کامل را نمی‌سازند. پرونده او پر از سوالات بی‌پاسخ است، از چرای سکوت خانواده گرفته تا دلایل عدم پیگیری قضایی سنگین‌ترین اتهامات. اما شاید حقیقت اصلی خود همین ابهام باشد. این پرونده بیش از آن که یک معمای جنایی باشد، به یک نمونه کلاسیک از چگونگی دنیای سیاست در ایران تبدیل شده. جایی که تراژدی‌های شخصی به سرعت به ابزارهای سیاسی تبدیل می‌شوند. حقیقت در جنگ بی‌پایان روایت‌ها گم می‌شود و مصلحت همیشه بر شفافیت ارجحیت پیدا می‌کند. حسن روحانی و خانواده‌اش به هر دلیلی تصمیم به سکوت گرفتند. اما این سکوت خلأ بزرگی ایجاد کرده که مخالفان سیاسیش آن را با شایعات، اتهامات و تئوری‌های توطئه پر کردند. خودکشی در اسلام حرام و از بزرگترین گناهان کبیره است. از این رو برای بسیاری از شخصیت‌های سیاسی و مذهبی در ایران تایید خودکشی فرزندانشان یک امتیاز منفی تلقی می‌شود. اینکه واقعاً محمد روحانی چگونه از دنیا رفته از رمز و رازهایی است که شاید هیچگاه روشن نشود، اما به نظر می‌رسد خودکشی محتمل‌ترین گزینه است. از همین رو احتمالاً حسن روحانی برای انکار این حقیقت مجبور به ساختن فرضیه‌هایی برای رد این احتمال شده است. مخصوصاً آنکه او فرزندش را در گوشه‌ای از مرقد بنیانگذار جمهوری اسلامی دفن کرده است. دفن او در این مکان در سالهای اخیر هدف انتقاد رسانه‌های منتقد حسن روحانی قرار گرفته و او را متهم کردند فرزندش را با استفاده از ضوابط و روابط خاص در صحن غربی آرامگاه رهبر انقلاب دفن کرده. حال اگر فرضیه مرگ خودخواسته محمد روحانی صحت داشته باشد، بهتر میتوان فهمید که چرا روحانی از پاسخ به مخالفانی که او را متهم به دست داشتن در مرگ پسرش میکنند پرهیز دارد. روحانی از باز کردن پرونده‌ای که در نهایت به نفع او و خانواده‌اش نیز خودداری میکند، حتی اگر ناچار باشد اتهام‌های سنگین‌تر مخالفان را بشنود و سکوت کند. نظر شما درباره مرگ محمد روحانی چیست؟ به نظر شما آیا او به قتل رسیده یا خودش به زندگیش پایان داده است؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برای من بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون